سلام، خوش اومدید به امیر گیم شو و ویژه برنامه رونمایی از دوال سنس. خب بچه‌ها همونطور که میدونید اون روز ظهر جف کیلی به صورت خیلی سورپرایزی اومد و دسته دوال سنس نشون داد. خیلی یه ویدیو جالبی گذاشته بود که میگه چقدر این مدلینگ‌ها خوب شده، خودشه و معرفی میکنه که میخواد ویژگی‌های دسته دوال سنس رو بگه، دسته پلی استیشن 5، دسته که کاملا با دوال سنس 4 متفاوته و کاملا ویژگی‌های جدیدش اضافه شده. ویژگی‌های مثل هپتیک فیدبک، خب اون حس بازیه که از طریق پالس های صوتی به دستتون وارد میشه، یا ادپتیو تریگر، اینکه وقتی میخواید تریگرها رو فشار بدید، مثلا اگه میخواید تیر کمون رو بکشید، کشش تیر کمون رو توی این حس میکنید. و خب خیلی ویژگی‌هایی که نمیدونیم، شاید اینا دوتا از ویژگی اصلی بودن که بهمون نشون دادن. و خب اون که حالا خیلی دوست دارم اگر نمیدونم حالا نشون بده که در مقایسه با دوال سنس چقدر تغییر کرده. خب عکسایی که ازش اومد خیلی گفتن اوه این چقدر بزرگه چقدر بزرگه، ولی خب بعد که تو مقایسه‌های چیزی همینطوری با فتوشاپ مقایسهش کردن تقریبا همینه، فقط یکم چیزتر پرتر شده. من به شخص خودم همیشه گفتم عاشق این دستم، خیلی دسته خوبیه. من به خصوص این حالتی که میدونم حالا خیلی‌ها دوست دارن مثل مال ایکس باکس اینجوری باشه، ولی من با اون مشکل داشتم، همیشه اینجای دستم درد میگرفت. این که مال شما درد نمیگیره خیلی خوشحالم که درد نمیگیره، مال من درد میگرفت وقتی بازی میکردم، همیشه اینجوری بود دستم و هی اینجوری چیز میکردم. حالا من این مشکل با نینتندو سویچ هم دارم، چون نینتندو سویچ هم حالت بالا و پایینه. نمیدونم حالا دست من حالا خیلی هم دست کوچیکی نیست، من دست بزرگی دارم، نمیدونم به خاطر اینه یا چی، حال نمیدونم. به حال صبر ندارم بریم ببینیم. پس بریم. فقط قبلش بچه‌ها دمتون گرم برای لایک هایی که سر واک ترو گوست آف سوشیما دارین میذارید. رکوردای آپارات رو ترکوندین، کلا میگم آپارات، رکوردای یوتیوب رو ترکوندین. آپارات که رکورد داره واقعا، بچهای آپارات دمشون گرم، همیشه لایک میزنن. یوتیوبی هم که پوکوندین دیگه، اصلا پوکوندین، دمتون گرم. بریم شروع کنیم ببینیم که این جف کیلی میخواد چی از دوال سنس بهمون نشون بده. مثل خود پلی استیشن دارن معرفیش میکنن. This DualSense right here is the PlayStation 5. این چیزی که داریم میبینیم DualSense PlayStation 5 و روشنه چون قراره بریم بازی کنیم با PlayStation 5 هم میخوایم بازی کنیم. This is a special summer game fest stream. Really a یه special year for خیلی all of us. ویژه New است. consoles are coming out and a lot of people have wondered what PlayStation 5 is going to و خیلی ها براشون سواله که PlayStation 5 چجوری موقع بازی کردن چه حسی داره. یکی از بخشای مهم کنترلره، به خصوص که این کنترلر خیلی با دوال شاک معمولی فرق میکنه. This is a form factor that really has been around since the original PlayStation in various different forms. There weren't analog sticks back then, but the DualSense introduces a couple new innovations and having DualSense یه نوآوری‌هایی داره که خب قبلا هیچ کدوم از دوال شاک‌ها وجود نداشت. The big things that I've noticed are the چیز بزرگی که من دیدم این ادپتیو تریگر هاست. Outside of the game environment, یه خب بیرون بازی که باشی چیزی نیست، فقط فشارش میدین و ولی وقتی توی بازی باشید این امکان برای بازیسازها وجود داره که یه جوری فشار توی این ایجاد کنن. مثلا وقتی دارین فشار میدید، مثلا یه تیر کمون رو میکشید، حسش میکنید کشیدنش رو. مثلا توی یه بازی اکشن مثلا حس وقتی مثلا توی یه بازی دارین تیراندازی میکنید حس میکنید ماشه کشیدن رو، مثل ماشه یه تفنگ. یه حس جدیده که تا به حال نداشتیم که به گیم پلی بازی اضافه میکنه. چیز دیگه که تو این کنترل داره هپتیک فیدبکه. پلیستیشن الان برای 4 نسله که ویبره داشته، ولی هپتیک there's the ability to create other sensations as you'll see in الان این تصویری که دارید می‌بینید دقیقاً همون هپتیک دیگه، یعنی هپتیک داره توضیح میده، میگه یه لرزش نیست. مثلا شما داری بازی می‌کنید، توی بازی وقتی تیر بهت می‌خوره میلرزه، فقط یه اتفاقی می‌خواد بیفته میلرزه، ولی
اینجوری حساب کنید که در حینی که دسته رو دستتون گرفتین، مثلا همین شنهای سفید رو می‌بینید، دسته همیشه همچین حسی تو دستتون داره، یعنی مدام یه حسی داره اون دسته، حالا اینکه چه سطحی باشه اینا. ولی اتفاقی که میفته ببین واکنشش اینجوریه، این آبیا رو می‌بینی، مثلا حس یخ چجوریه، حس شن چجوریه. تغییر دیگه که دیدم که این اسپیکری که اینجا این دستگاه هست کارهای دیگه انجام میده، یعنی فراتر از اون کاری که دسته مال پلی استیشن انجام میداد مثلا. و این صدایی که از این خارج میشه توی دوال سنس ترکیب میشه با اون 3D آدیو پلی استیشن 5 که خب یه چیز جدیدی اومدن چیز کردن که شما صدای واقعی رو بدون هیچ امکاناتی میتونید دریافت کنید، فقط یه هدفون عادی یا اسپیکر معمولی تلویزیون و خب یه صدای خیلی واقعی انگار حضور دارید اونجا. و میگه این صدایی که از دوال سنس از میکروفونش میاد با اون ترکیب میشه و واکنششون میده به اونو، شما رو بیشتر غرق میکنه. More variety in the types of sounds coming out of the speaker, and I'm sure every game will صداهای use it بیشتری میاد ازش differently, بیرون. but at least in this demo you really do sense that there's a lot going on with the haptics and there's sound that ties into it. And then when you combine that with the Tempest 3D engine in PlayStation 5 for the speakers, the sort of harmony between the controller sound and what's happening in the PlayStation 5 is really really unique. میگه خب وقتی خودتون بازیش کنید میفهمید که چقدر یه هارمونی، یه هماهنگی بین صدایی که از این خارج میشه، اون حسی که شما توی دسته دارین، اون هپتیکی که دارین حس میکنید. بچه‌ها هپتیکو من 1000 بار تا حالا گفتم، ویبره‌ای که شما توی این دسته ها احساس میکنید ویبره نیست، هپتیک یه چیز جدیدیه که توی اون تاثیر بهتون نشون میدم، انگار که همیشه یه چیزی، یه حسی توی این هست، فقط بعضی موقع حس تغییر میکنه و اون تغییر با ویبره نیست. میگم ما هیچ کدوممون تجربهش نکردیم. توی نینتندو سویچ که حالا دستاش توش نیست، یه چیزی نزدیک به اون وجود داره، یه بازی داره که شما وقتی توی بازی جعبه رو چپ و راست میکنید حس میکنید یه انگار یه ساچمایی داره توی این تکون میخوره. خب یه چیزی نزدیک به همینی که توی نینتندو سویچ، ولی خیلی پیشرفته تر از اونه. منم تجربهش نکردم، ولی این چیزی که داره میگه از حرفای کسایی که تجربهش کردن میفهمی که یه چیزی پیشرفته تری نسبت به اینه و ترکیب همه اینا با اون 3D آدیو یه تجربه جدیدی براتون به وجود میاره. So those are the things I noticed in it. اینا چیزایی که خودم فهمیدم. مردم درباره وزنش برام پرسیدن و حسش. وقتی مقایسه‌شون میکنم با دوالشاک 4 قطعاً یکم سنگین‌تره، ولی نه اونجوری که فکر کنید خیلی دیگه. بعد بیشتر یه جورایی انگار یکم سنگین‌تر و ساختار محکم‌تری داره. Feels good to me. So let's talk about what we're حس going to خوبی play دارم، ولی در کل حسی که دستم خوبه. What we're going to check out is Astro's Playroom, and that is Astro Playroom بازی کنیم. packed with the PlayStation 5. خب میگه این بازیه که شما روی پلی استیشن 5 تون هست، پری اینستال قبلا نصب شده، حتی نمیخواد دانلودش کنید، میشه. و اصلا به این شکل نیست که یه مثلا توتوریال باشه چیزی، فقط برای اینکه شما دسته رو بفهمید. کاملا یه بازی چند ساعته است که شما بازیش میکنید و در حین بازی هم ویژگی‌هایی رو میبینید، همون کاری که با نک تو نسل قبل انجام دادن. Of course everyone wants to see what Horizon Forbidden West looks like on the system. خب درسته، خیلی دوست دارم چه میدونم ببینن هورایزن فوربیدن وست چجوریه، چه میدونم اسپایدرمن چجوریه، ولی خب این بیشتر برای نشوندن دستاست که دست‌ها چیکار میکنه، این برای نشوندن قدرت SSD و گرافیک این دستگاه نیست. That's all stuff we can look forward to. We've seen those games at the event and they look spectacular. So that's another aspect of PS5 that I'm sure hopefully we'll get to see more. اونم یه بخش دیگه از ویژگی پلی استیشن، گرافیک بالا یا هر چیزی. اینجا ما می‌خوایم فقط درباره دسته صحبت کنیم. ببینید که چه تأثیری توی گیم پلی اون داره. Call it up here and go hands on live with PS5. Live. You can even hear the sound of my bot walking around. ببین میگه حتی راه رفتن این صداش از توی این میاد بیرون. So full 6 degrees of motion as always. هنوزم موشن داره، تکون بدیم. On the pad to release my لمس bot. داره. And we are in CPU Plaza. اینجا CPU The thing about Plaza this است. game, as you will see in this demo, there are a lot of references to the history of PlayStation. So یه چیز جالب درباره این بازی اینه که خیلی رفرنس درباره پلی استیشن توش هست. Of this game.
and we are going to jump in here and just go through this experience with the bot. All right, so we're on the beach here. There are beach balls you can play around with. There are some bots enjoying life, sunning themselves. Bot on vacation here. Should I disrupt them? Let's do it. How rude of me, right? And then we're going to head on over here into this sandstorm created by, I guess, these CPU fans. And again, when you get into this environment, میگی وقتی میرین داخل این you hear the crisp sounds of من نشستم اینجا ولی یه صدای انگار شنی که داره میاد به سمتتون، یه تنشی توی کنترلتون به وجود میاد که حس این صحنه که داره میبینین رو قوی تر میکنه. And look, the rubber ducks are back. این اردکا رو میگه. اون دموی مال PlayStation 3 بود. I think that was rubber ducks. All right, so I have this suit and I'm gonna push up on the controller to zip him up. This is the frog suit, and this frog suit shows off the adaptive controllers. میگه این لباس فنریه بهتون نشون میده که ادپتیو تریگر چجوری کار میکنه. Really, really cool, and I've never felt something like this before. اینا واقعا چیزای خفنیه. من تا حالا توی کنسولی هم چیزی ندیده بودم. وقتی فشار میدم تنش اون فنر رو حس میکنم توش، نه لرزش، تنش، کش فشار دادنش یکم محکم‌تره، انگار فشار دادن فنر، نه اینکه وقتی فشارشون این دست شروع بکنه به لرزیدن. یه چیز کاملا جدیده. Similar in style to a Ratchet game, so you think of all those crazy graphics that we saw on the stream, but with this type of control and this kind of fun. So now we've made it to the frozen pool area of Cooling Springs. And here, we're going to pull down on this, and again, you see this ice, but you hear a storm literally inside of the DualSense. شما دارید یخو میبینید و طوفان برف انگار و حس میکنید توی دستتون. صدایی که از این میاد. میگه وقتی از کنار قطعات یخ رد میشین این صدای یه حالت انگار از کنارشون واقعا رد شدیم. میخواد نشون بده. Do you guys hear that? His little footsteps? All this is coming out of the controller. Got a checkpoint here. Now this one, you actually have to blow into the controller. یکی باید فوت کنید توی کنترلتون. Again, this one you pull back just like a bow and arrow almost. And look, I have a PlayStation 5. Well, I had a lot of fun playing with the DualSense controller and DualSense. And I wanted to get a little more information on all things PlayStation. So joining me now is the worldwide head of marketing at PlayStation, رئیس بخش مارکتینگ PlayStation Eric. Hi Jeff, how are you? I'm doing pretty good. I got to go hands on with PS5. خوبه. الان داشتم PlayStation 5 بازی می‌کردم که سورپرایز خیلی خفنی بود. اصلا انتظارش نداشتم ولی شما امسال کلی سورپرایز دارید برای PlayStation 5 برای ما. Actually touched the DualSense outside of the company and the developers. آره تو اولین کسی هستی که خارج از کمپانی دست بزنی. تو اولین انسانی هستی که PlayStation 5 خارج از سونی دست گرفتی. Again, I'm used to going to, a big event and playing with everyone, but the fact that I got it here and got to play it was really special. And I have to say after watching خب من همیشه عادت داشتم که برم تو ایونت ها خودم بازیش کنم ولی خب اینکه بیارنش تو خونه خودم بازیش کنم خیلی خوب بود. Event and seeing the games I was excited, but the gameplay feels like a whole other dimension to the experience with what's happening with the adaptive triggers and the haptics and everything. So it was one of those things that I was playing Astrobot but imagining all the other games how that's going to impact the experience. And خب من وقتی داشتم اینو بازیش میکردم این استروباتو همش پیش خودم میگفتم که آره این چقدر یه بعد دیگه از گیم پلی، یه بعد دیگه از احساسایی که ما میتونیم در حین بازیش داشته باشیم. اما چیزی که خیلی بیشتر بهش میگم اینه که تو بازی‌های دیگه مثل چه میدونم رچت اند کلنگ و اینا چه تاثیری میتونه داشته باشه. One thing I heard is that demo or version of it you guys actually shared with developers initially. یه چیزی که شنیدم اینه که در واقع یه دمو از همین بازی رو برای دیولپرهای بازیسازها هم میذاشتین. یعنی وقتی می‌خواستین این ویژگی‌ها رو بگین به جای که بگین چه می‌دونم مثلا این هپتیک و فلان و بیسار بازی رو می‌گین بازی کن اینه. حالا تو اگه میتونی برو تو بازی از همینا استفاده کن و بازی بساز از روش. That's true. So what you played is a part of a title called Astro's Playroom. It was in our show a few weeks ago
and it's installed on every PlayStation 5. So everyone who buys a PlayStation 5 will get this همه game. پلی‌استیشن ها نصبه و And it really این بازی رو shows خواهید off داشت. a lot of the features of the platform. خیلی از But ویژگی‌های really این does a پلتفرم great بهتون showing نشون all میده. the benefits of the DualSense به controller. خصوص So what we دسته did is DualSense رو بهتون early نشون on we had میده. another version of the title that we took around to the developers that were engaged in PlayStation 5 development and showed them what was possible with a title. And دقیقاً بهتون گفتم همین برده بودم پیش همین سازنده و میگفتن که ببینید چه قابلیت هایی داره این دستگاه، حالا تو بازی خودتون میتونید پیاده کنید یا نکنید، تصمیم با خودشونه دیگه. حالا it's been a great example and it's really opened up people's minds to how they can use this. قشنگ ذهنشون رو باز می‌کرد که دقیقاً چیه. نیاز نبود هی براشون توضیح بدیم. راست میگه، منم تا خودمون حس نکنیم واقعا نمیتونیم باور کنیم چیزایی که بهمون میگن. باور میکنم ولی حسی ازش ندارم. No, we've been using the same a similar kind of form factor of DualShock for many, many generations, and obviously adding analog sticks and rumble and things like that, and the touchpad. But this feels like, it's a bit of a redesign, but I really like how it feels in my hands. And I imagine for PlayStation, when you were conceiving a PS5 and Mark Cerny was architecting it, I imagine the controller and a lot of those innovations were kind of right there at the beginning as something that you wanted to put into the system. میگه آره خب ما همیشه دیدیم که شما تو 4 نسل همیشه بازی میکردیم با این دوال شاک ها و خب همیشه تغییرات کوچیک بود، چه میدونم یه تاچ بهش اضافه میشد، رامبلا بهش اضافه میشد، لرزش ها بهش اضافه میشد، ولی خب میگم تغییر اونجور نمیکرد. ولی اینو تا دستتون میگیرید تغییر رو توش حس میکنید و این سوال برای من ایجاد میکنه که خب مارک سرنی زمانی که داشت به عنوان معمار سخت افزار این کنسول داشت خب اون چیزای داخل کنسول رو چیز میکرد، آیا از همون اول دسته رو هم تو نظرتون بود که تغییرش بدین یا نه؟ It's true. As we've said many times with PlayStation 5, it's a brand new generation and we believe in generations. So we want to evolve every part of the experience. And the controller is really the most intimate part of the experience. It's the extension of the player. میگه درسته، ما خب اگه توجه کرده باشین مدام میگیم که ما به جنریشن ها، به نسل های بازی ویدیویی اعتقاد داریم و خب هر نسل میخوایم یه چیز جدیدی بیاریم، ولی خب مهمترین بخش اینه که میخوایم یه ویژگی جدید بیاریم همین دسته است، چون دقیقاً اکستنشنیه که اون چیزی که پلیر رو به اون پلتفرم وابسته میکنه، پلی استیشن رو وابسته میکنه. یعنی هر کاری که اون پلیر ما میخواد انجام بده با این بکنه و این ترسناکترین بخشش اینه که چه نوآوریایی تو این میخوایم بکنیم که پلیر بهش بدش نیاد. So, we thought a lot about this, and one of the things we could have done is just iterate on the DualShock. We've done that for many years. The gamers absolutely love the DualShock. They tell us it's the best controller we've ever made, the latest edition. But we thought, no, let's go a step further. Let's see how a new generation can express a whole new feeling. میگه خب و میبینید ما میتونستیم همون بریم یه دونه دوالشاک 5 بسازیم با یه سری تغییرات خیلی کوچیک و خب چون خیلی پلیرها اونم دارن میگن که آره این بهترین کنترلر بوده که تا الان سونی ساخته، خود من به شخص واقعا گفتم عاشقشم، خیلی باهاش راحتم، ولی خب اومدیم گفتیم که خب آقا ما هدفمون اینه که بیایم یه چیزی بسازیم که خب جدید باشه، یه درهای جدیدی رو باز کنه. برای من اومدیم دوال سنس رو ساختیم که یه سری ویژگی‌های جدید داره که خب میتونه حس‌های جدیدی رو گیمرها منتقل کنه. And that's where the DualSense came about. So early on it was the plan to evolve. و از همون اول بخش از نقشه ما بود. Parts of that experience, but this is a really unique part that truly takes a step forward in gaming. خب البته خیلی چیزای دیگه هست که سخت افزار پلی استیشن نوآورانه است، ولی این یکی از بخشایش بود که خب خیلی روش کار کردیم. You mentioned you believe in generations. I guess it's a bit of a controversial opinion to some people about this idea that generations are going to sort of break with the past, right? And I wanted you to maybe talk a bit about that because it does seem like that's like a cardinal sort of virtue of the PlayStation promise is that there is this sort of, break from the past, a new generation with a new console, games optimized for that system versus kind of working across, multiple devices and multiple generations. Can you maybe give us a little bit more perspective on the controller being a part of that, but that view, which is obviously counter, we've seen Xbox saying something different around that. Why is that so important to PlayStation as a principle of the sort of the architecture of PlayStation 5? میگه دقیقاً سوالی که خیلی لازم بود پرسش. میگه خب تو الان گفتی که ما به نسل‌ها اعتقاد داریم و این یه بحث برانگیزی شده. بعضیا اینو قبول ندارن، میگن که خب باید همه کنسول‌ها
یعنی همدیگه رو ساپورت کنن و همه بازی‌ها روی همشون بیاد و اینا، ولی شما اعتقاد دارین به اینکه وقتی نسل جدید میاد بعد نسل قبل رو کات کنیم و یه سری بازی‌هایی بسازیم که ساخته شده باشن و اپتیمایز باشن کامل مخصوص اون سخت افزار جدید، اون نسل جدید. و ولی خب مثلا میگه دیگه ایکس باکس اینو قبول نداره، میگه نه ما رو همه چی کار میکنیم. چیه نظرت؟ چه و خب مثلا میبینیم میگه این دسته رو هم ما میبینیم یه چیزیه که خب دوال شاک 4 اون قابلیت های دوال سنس نداره، برای این بایستی شما اون سخت افزار رو حتما داشته باشید که بتونید مثلا اون بازی استروبات رو بازی میکنید حس کنید اون چیزا رو، یعنی با این بازی کنید انگار که اصلا هیچ بازی پلتفرمینگ خاصه. Well, specifically for us, a big pillar of our company is innovation. It's a pillar of Sony Corporation. It's also a pillar of the PlayStation company. And, you know, we are always trying to push the boundaries. You know, we push the boundaries of play. That's what we say internally. We want to excite gamers. We want to deliver new experiences. میگه خب جوابت اینطوری میدم که ما یه کمپانی هستیم که پایه هامون بر اساس نوآوری بنا شده و همیشه میخوایم محدودیت ها رو در نوردیم، یه جورایی همیشه میخوایم اون مرزهایی که وجود دارن ازشون بگذریم. با بازیاشون با حالا اینجا در سخت افزارشون صحبت کنیم، با بازیاشون که خب این نسل اون نشون دادن همه این مرزها رو در نوردن، همه انحصاریاشون که نگاه میکنی یه چند پله مرزهای قبلی که مال خودشون بوده رو باز در نوردن. So as we go into a new piece of hardware, it really has to check the box on a lot of different areas to fulfill those promises. And بنابراین وقتی حالا میگیم یه نسل جدید باید خیلی کار رو انجام بدیم که بتونیم همین سیاست نوآوریامون رو بتونیم چیز کنیم، نشون بدیم که نوآوری داریم میکنیم. We a lot of developers about this. You know, we've gone out there, we've talked to people about what they want in a next generation console, and really to do that you've got to deliver a lot. And میگه و خب ما برای همین رفتیم با دیولپرها با بازیسازا صحبت کردیم که ببینیم اونا چی میخوان از ما. I think what's really unique about the DualSense is that it plays into another one of your senses. But we're covering a lot of the senses with PlayStation 5. میگه بعد چیز جالب در دوالسنس اینه که یکی دیگه از حواس شما رو درگیر خودش میکنه. میگه ما الان داریم با پلی‌استیشن 5 خیلی از حواس شما رو درگیر میکنیم و این دوالسنس هم یکی از اون حواس رو که لامسه است دیگه در واقع. I mean, first and foremost, I'd say in gaming, for the history of gaming, you know, the first sense is seeing. It's all the visuals. It's the graphics. میگه مثلا در گیمینگ اولین حسی که درگیر میشه ویژواله، یعنی دیدنه. شما گرافیک ها رو میبینید، اون چه میدونم تصاویر رو میبینید. چه میدونم از نسل بخوایم بگیم پلی‌استیشن 1 تا پلی‌استیشن 2 یا 3 همین بود، همش گرافیک بود. And naturally with every generation the graphics improve, and with PlayStation طبیعتاً با هر نسل جدیدی که میاد گرافیکا میره بالا. پلی‌استیشن 5 and we're introducing a new form of 3D audio which will be really powerful no matter what you're playing, no matter how you're playing. و ما الان مثلا جدا از دسته داریم جدا از گرافیک داریم روی صدا کار کردیم، یه 3D آدیو صدای سه‌بعدی ایجاد کردیم که بسیار قویه، اون حسی که ایجاد میکنه بدون اینکه شما تجهیزات خاصی نیاز داشته باشید، چیزی که بارها بهتون گفتم با یه هدفون عادی اون موتور صوتی که توی پلی‌استیشن 5 هست صدای طبیعی سه‌بعدی ایجاد میکنه که شما انگار اونجایید. And then the next piece is touch, and you know touch has been around for a while. We've had force feedback, of course. We've had different types of force feedback and rumble in the DualShock, but this takes that to a whole new level. میگه و خب تاچه این لمس شماست. میگه درسته ما در گذشته فورس فیدبک داشتیم، رامبل داشتیم، لرزش داشتیم و اینجور چیزا، ولی این چیزی که توی این دوال سنس وجود داره کاملا یه لول دیگه هستن، یه چیز دیگه است، یه حس دیگه است. Similar to what gamers have expected from other generational shifts. و میگه دقیقاً یه جورایی شبیه اون چیزیه که گیمرها توی نسل‌های قبل از پرش‌های نسلی اعتقاد داشت انتظار داشت. یعنی مثلا شما از پلی‌استیشن 2 که پریدین پلی‌استیشن 3 دیدین اوه چقدر گرافیکا عوض شد و اینجا انقدر این حس متفاوته که شما دسته رو که دستتون میگیری و اولین بازی که بازی می‌کنی اوه چقدر تغییر کرده، این یه نسل دیگه است. This brings it to a whole new place. I mean it's haptic feedback. It's these adaptive dynamic triggers. I mean, something no one's ever experienced before. And it really brings you closer to the game. Adaptive trigger یه چیزایی که تا حالا هیچ کس تجربهش نکرده. Is putting this in the hands of developers because developers want to میذاریم در دست بازیسازا اونا از این تکنولوژی استفاده کنن. To tell stories and really bring the gamer into their world. داستان‌های جدید بگن و دنیای بازیشون رو برای گیمرها واقعی‌تر کنن. PS5 features we spoke about
really lead to a next generation experience. And این به معنای یه تجربه نسل بعده، یه تجربه بهتر شده نیست، یه تجربه نسل بعد، یه چیز جدیده، چیزی که وجود نداشته تا به حال. in many cases, we can't take everybody with us from previous consoles into that experience. You need new hardware. من میگه در بسیار از بخشای این کاری که ما می‌خوایم انجام بدیم، شما برای اینکه این تجربیات جدید رو بدید، بعد به سخت افزار جدید نیاز داریم. برای همین بعد یه کنسول جدید بخرید. ما نمیتونیم چه میدونم هپتیک فیدبک رو با این دسته دوال شاک 4 به شما بدیم. ما نمیتونیم اون چه میدونم، حالا اینا رو خودم دارم میگم که بفهمید. SSD رو قابلیتی که تو رچتن کلنگ پرشایی که میزنه رو چه میدونم با پلی استیشن 4 نشون بدیم. نمیشه. Need new devices to experience what these developers. دستگاه‌های جدید نیاز داریم که اونا کاری که می‌خوان بازسازا انجام بدن انجام بدن. PS4 there still be games coming out for it. I mean it's not like the pipeline stops there, but there's this sort of new set of experiences that will be exclusive to PS5, right? میگم من حدس می‌زنم که قطعاً شما پلی استیشن 4 رو هنوز ساپورت می‌کنید و اینجوری نیست که الان تو پلی استیشن 4 من دیگه قطع کنید هیچ بازی برای اون نیاد. درسته؟ Exactly. PlayStation 4 is a big part of everything we do, and بخش بزرگی از کارهایی که ما انجام میدیم هنوزم هست. A lot more to come on PlayStation 4. چیزای زیادی هنوز مونده قرار براش بیاد. We're seeing, some of the greatest titles this generation have released in recent weeks. میگه ما همین چند هفته پیش توی همین چند هفته گذشته دو تا از بهترین بازیایی که توی این نسل اومدن رو دیدیم. لاست اف اس و گوست اف تسوشیما. واقعا همینه، دو تا از بهترین بازی این سال فقط نمیشه بهشون گفت. من الان همه رو جفتش بازی کردم دارم بهتون میگم. اینا دو تا از بهترین بازی این نسلن اینا هستن. But that will continue. And again, این قضیه ادامه پیدا میکنه. PlayStation 5 is the next generation product, but again, we've got a lot to come for people on PlayStation 4. Still a ton of life. میگه و نگران نباشه، ما هنوز پلی استیشن 4 عمر طولانی خواهد داشت و ما هنوز ازش ساپورت میکنیم. ولی خب میگم حالا من اینو براتون توضیح بدم، معناش اینه که چه میدونم مثلا یکی آقا فیفا دوست داره، بله فیفا تا 5 سال دیگه هم شاید براش بیاد. هنوز من راحت بدونیم تا 3 سال دیگه همه فیفا برای پلی استیشن 4 میاد. چه میدونم بازی ورزشی همیشه میاد، یا مثلا کال آف دیوتی شاید بعدیش هم بیاد برای پلی استیشن، میدونی تا یکی دو سال هنوز میاد. ولی اینکه انتظار داشته باشید یه بازی چه میدونم مثل اسپایدرمن مایلز مورالز یا چه میدونم اون هورایزن فوربیدن وست بیاد برای پلی استیشن 4، اون نمیشه بیاد. پلی استیشن بله خب شاید خیلی بگن خب چرا مایکروسافت این کارو میکنه. ببین مایکروسافت ترجیح میده حتی گرافیک اون بازی رو بیاره پایین ولی اون بازی اجرا بشه. و شاید خیلی از این موضوع راضی باشه، میگه آره آقا من ترجیح میدم هیلو اینفینیتو با گرافیک 720p خیلی درب و داغون فقط بازیش کنم، مهمم نیست برام اصلا چی باشه، ولی هیلو اینفینیت بازی کنم. ولی پلی استیشن اینجوری نیست. پلی استیشن برای بچه‌ها برندش خیلی ارزش قائله و به خصوص برای بازی‌های انحصاریش، و میگه آقا این تجربه باید بهترین حالتش بیاد روی کنسول. مثلا شما الان لاست اف اس رو ببینید، برید مقایسه گرافیکیش رو روی پلی استیشن 4 استیم و پلی استیشن 4 پرو نگاه کنید. تنها تفاوتشون اون بازی با اون گرافیک با اون بالایی، تنها تفاوتشون توی رزولوشنه. روی پرو داره با 4K اجرا میشه، روی استیم داره 1080p اجرا میشه و فریم ریتش هم حالا یکم چیز نیست، مقدار بالا پایین، یه کوچولو خیلی کم. و الان مثلا یا بررسی مال گوست اف تسوشیما رو برین روی دیجیتال فن نگاه کنید، میگه اصلا هیچ فرقی نمیکنه جز رزولوشن، یعنی حتی فریم ریت هاشون هم فرق نمیکنه. و این نشون میده که سونی من از بعد منی که طرفدارشم اینه که چقدر به من گیمر اهمیت میده که نمیخواد من اون بازی شاهکاری که ساخته رو فقط صرفا برای اینکه بیاد بگه آره آقا هر جایی بخواد بازی کن با کیفیت بد بازیش کنم. شما ببینید این یه عقیده است. شما یه سری گفتم براشون مهم نیست، میگه آقا بازی اصلا با یک فریم اجرا بشه، ولی من با همین چیزی که دارم بازیش کنم. من ترجیح میدم اصلا بازیش نکنم که رو اون چیز خوبه بازیش کنم. ببین این دو تا دید فکری مختلفه. ولی من این چیزی که عقیده‌ای که خودم دارم خیلی گیمری تر میبینم تا اون عقیده‌ای که اونایی که اونجوری میگن اما هر چیزی بهمون بدن هر حالتی هم باشه مهم نیست، فقط اجرا بشه روی این ما قبول داریم. میدونی اون گیمر نیست، اون یه مقدار، چون گیمرها همیشه بهترین گرافیکو میخوان، همیشه بهترینو میخوان. گیمرها هیچ جوری نبوده که نه هر جوری شده اجرا بشه، اینجوری نبودن. تا جایی که من میدونم هیچ گیمر اینجوری نیست، به غیر از آدمایی که خب کژوالن، خیلی براشون چیزا مهم نیست و اینا. بریم ادامه بدیم، حالا خیلی نمیخوام وارد بحثون بشم. When I was playing Astros, one of the things that my mind started racing with was thinking of how this is going to apply to a game like Ratchet, because sort of similar gameplay style, but with the audio, the speaker in the DualSense, and the haptics and the adaptive triggers.
One feature we haven't talked much about is the SSD and that sort of input output on the device and how that's going to allow a lot of interesting things. And when I saw the وقتی داشتم استروبات بازی میکردم پیش از تو ذهنم همش گفتم که یه همچین چیزی توی رچن کلنگ چیکار میتونه بکنه. بازی که دقیقاً این جفتش هم شبیه هم دیگه هستن ولی با این تفاوت که خب اون گرافیکش به اون بالاست، اون از SSD استفاده کرده، این پرش بین دنیا و اینا، این ترکیب صدای این با صدای 3D آدیو پلی استیشن، میگه خیلی هیجان دارم ببینم روی اون بازی چه جور واکنش نشون میده. بازی که کاملا داره از تمام امکانات پلی استیشن استفاده میکنه. event in June, that Ratchet trailer just blew me away with like jumping between those worlds so quickly. پریدن بین این دنیاها. Could you maybe talk a bit about like that feature, which I didn't really, you know, Astro's not a game I think that really is dry, you know, needs the SSD to function the way it is. Can you talk a bit about the SSD and how that's going to impact the experience? Sure. And this ties back nicely to your question about generations. دقیقاً میگه این دقیقاً برمیگرده به همون سوال قبلی که نسل‌ها ازم پرسیدی، اینکه پرش‌های نسلی، اینکه ما می‌خوایم به نسل جدید بریم، اینکه SSD چرا انقدر مهمه. When you look at a game like Ratchet, and we've talked about a lot of different features today, and as you mentioned, we haven't mentioned SSD. That is another thing that will make the whole gaming experience different. It'll make it better, but it also allows the developers to do new things. It isn't just about faster loading time. And you take a great developer like Insomniac, and they found a way to say, okay, look, here's a game that could only be made on PlayStation 5. میگه مثلا شما الان رچت کلنگ رو نگاه کنید، به این سیستم پرش بین دنیاهاشو میگه اصلا این امکان نداره ما بتونیم اینو روی چیز اجراش کنیم، روی پلی استیشن 4. میگه و وقتی ما این سیستم SSD مون و کلا همه ویژگی پلی استیشن رو میدیم در اختیار یه بازی ساز مستعدی مثل اینفیموس، میبینیم که میاد یه بازی مثل رچت کلنگ میسازه که اینجوری پرش بین دنیاهاست و کاملا از اون SSD استفاده کرده. On this generation using this technology, a lot of what you saw in the show, jumping through those different worlds instantly, just can't be done in most cases. And it needs new hardware. It needs new power. So that's something we're looking forward to. I mean, all of these things come together. You combine that with 3D audio, with a controller, ray tracing. I mean, these are great experiences, and these developers know how to harness every piece of those features to میگه ترکیب همه اینا، دسته، 3D آدیو، SSD، ری تریسینگ، اینا به این بازیسازا این دستشون رو بازتر میذاره که کارهای جدیدتر انجام بدن. really bring you a unique experience, and that really speaks to what next gen is for us. و این چیزیه که ما به عنوان یک کمپانی به عنوان به نسل بعد اینطوری نگاه میکنیم. So that Ratchet game like couldn't be done on PS4. I guess if you did it, you'd have to fundamentally change the kind of the architecture and the gameplay of it. بنابراین اگه می‌خواستیم مثلا اون رچت کلنگ روی پلی استیشن 4 بسازینش، بعد اصلا کلا ساختار اون بازی رو عوض می‌کردین. You would have to change it. You would have to change the way the game works. It would be a different experience. According to everything that Insomniac have told us, you know, this hardware allows them to deliver on this vision. They could not make it. If they did, it would just be different. You would be playing it. میگه و اینسامنیاک به ما میگفت که اصلا این سخت افزار بود که به ما اجازه داد این تصوری که ما از بازی داشتیم، فرکشن اسمش یه چیزی بود اسمش، یعنی پرش بین ابعاد مختلف دنیا. تصور کنید آره رو پلی استیشن 4 هم اینو میساختن، هر یه دونه از اون پرشایی که شما دارید توی اون سیکونس خیلی هیجان انگیز جور میپره و داره میره، نگاه میکنید میگی واو چقدر هیجان انگیز، چقدر خفن. هر یه دونه از اونها 35 ثانیه 40 ثانیه لودینگ میخواد. کدوم گیمری میشینه اینجوری بازی میکنه؟ اصلا اون بازیساز میگه چرا باید این کارو بکنم؟ عصبی میشه گیمر. هی 45 ثانیه یه دونه یه پرش 10 ثانیه میزنه، 45 ثانیه لودینگ، برای معنی نداره. برای اصلا بازی اونجوری نمیسازن. بنابراین وقتی میگه SSD توی نوع بازیسازی داره، منظور اینه که الان شما یه بازی داره که هیچ وقت نمیشد چنین چیزی رو ساخت. Different type of game and the experience would be different. اصلا شما این اکثر نگاه کنید، این اوج جزئیات این دنیا رو نگاه کنید، بعد برید بازی الان رو بذارید توش ببینید چقدر طول میکشه یه هم چیزی لود بشه، ولی دارید توی این بازی آنی هم چیزی لود میشه. این یه اصلا انقلابه واقعا. Yeah, no, I have to say after playing with the controller, DualSense, and the experience, I definitely got a sense of where you're taking things moving forward. And let's talk a bit about that, because you guys had the big event, so many great titles. I think gamers are very excited about PS5. I think we saw even this week there were rumors that pre-orders were happening and the Twitter lit up. I don't know where these rumors start, but I have to ask you, like, are you about to press the button now for pre-orders?
گفت که خب شما خیلی دارید این روزا کم کم قطع چکونی به ما اطلاعات میدین و یه ایونت داشتیم و خب تو این هفته هم یه شایعه شد که میخوان پری اوردرش رو شروع کنین، یعنی قیمتشو بگین و پری اوردر شروع کنین. الان میخوان این کارو بکنید یا نه؟ من یعنی خودش هم نمیدونه که آیا میخوان الان پری اوردر رو باز کنید قیمتشو بگید یا نه. Like when can we expect to get our PS5? No, definitely not now. We don't know what happened. We had nothing to do with it. I got a message from someone saying people are lining up at stores, and we had no idea why. میگه آره میدونم، ما یه سری خبرای بهمون رسیده بود که یه سری پشتون رفتن جلوی مغازه‌ها صف کشیده بودن که پلی استیشن 5 بخرن اینا، چون مثلا گفته بودن پری اوردر احتمال داره اعلام کنه، مثلا فکر کردن الان اون اعلام کنه اینا دم در باشن تا اون اعلام کرد. So I think it's safe to say, you know, for all of your viewers, we'll let you know when pre-order will happen. بنابراین بذار بهتون بگم که به بیننده‌هاتون بگم که اگه بخوایم ما پری اوردر یا پیش خرید برای پلی استیشن 5 بزنیم بهتون قبلش خبر میدیم. اینجوری نیست که well, you know, it's not going to happen with a minute's notice. We're going to اینجوری نیست که یه دقیقه قبلش بگیم بعد از یه دقیقه شما برین چیز کنین. So please don't feel like you have to go run out and line up anywhere until you receive official notice on how that'll work. So I don't know how that happened, don't know who did it. Wasn't us though. نمیدونم کی این کار کرد ولی ما نبودیم. ما نگفتیم. I'm sure it's great to see there's that much anticipation for your product. میگه ولی خب همین نشون میده که چقدر هیجان و انتظار برای اون تولیدی که شما دارید وجود داره. Oh yeah, no look, we absolutely love the you know all of the PlayStation fans, and we're thrilled that they're excited about this product. And again, you know, with this product we're trying to bring them experiences they didn't think were possible. میگه قطعا همینجوره و ما هم خیلی طرفدار پلی استیشن رو دوست داریم و خب به خاطر همین ما می‌خوایم براشون با این پروداکت، با این پلی استیشن 5 مون یه سری تجربیات رو بیاریم که تا به حال اصلا فکرشون نمی‌کردن ممکن باشه. And you know you're experiencing some of that, one of the first people to experience that. حتی یکی از تعداد کمی از افرادی هست که برای اولین بار داری اونا رو تجربه می‌کنی. I'm glad you had the experience that you did because that's what we're hoping to get out of this. And you know unfortunately و خوشحالم که تو از این تجربه که داشتی لذت بردی. Given the current situation in the world, we would love to be out there having gamers start to touch the product. You know, we would have done that in normal years. We can't do that. So میگه ولی خب با این وضعیتی که وجود داره کرونا و اینا ما نمیتونیم الان، میگه دوست داشتیم که الان در اختیار همه بذاریم و همه مثلا حسش رو داشته باشن توی یه ایونت چیزی، ولی خب نمیشه. So it's really hard. I know a lot of people watching this and they're going to really wonder like what are they talking about? They're going to be angry at me saying why did he get one? میگه و خب خیلی از مردم میگن اینا دارن از چی صحبت میکنن، این چیزایی که میگن ما حس میخوایم بکنیم و خیلی از دست جف کیلی عصبانی میشن. جف کیلی خیلی از دست من عصبانی میشن. Why did Jeff get to do it? چرا باید جف این کارو بکنه؟ But I think it's really hard to describe. I mean, you've heard us talk about this, but now you've gone through the experience and you can see it's different. One thing میگه خب خیلی چیز دیگه، میگه یه چیزی که باید خودتون تجربهش کنین و تو الان تجربهش کردی و میدونی که یه چیز متفاوته کاملا. I want to ask you about you and I have known each other for a long time, and I'm excited that you're in this worldwide role for PlayStation now to kind of unify you know the messaging around the world. And there was a new tagline for PlayStation that showed up in the event in June, which I think was the first time people had seen it. And can you maybe tell us a bit about this new kind of tagline, which is داره درباره شعار جدید پلی استیشن صحبت می‌کنه. این تگلاینشون این play no limit. play has no limit یعنی بازی هیچ محدودیتی نداره. بزن یه بار دیگه PlayStation. Certainly, and thanks for noticing that. That was actually the last bit of the show. That was the last thing you saw on the show was this new line, which is play has no limit. Play has no limit یعنی بازی کردن هیچ محدودیتی نداره، هیچ مرزی نداره. And you know, as you said, we've known each other a long time, and you've known how the PlayStation organization was structured. And in the past, we were really separate groups around the world that all worked together and laddered up to a parent company. یه خب تو که همونجوری که گفتی ما خیلی وقت هم دیگه میشستیم و همونطور که میدونی ساختار کمپانی پلی استیشن به این شکلی که اینجوری بود که ما یه سری شعبی داشتیم توی اقصا نقاط دنیا که بعد اینا یه کارهایی برای خودشون میکردن و بعد این کارها همش جمع میشد توی کمپانی مادر که یعنی اون توی ژاپن یا آمریکا و بعد حالا یه محصول نهایی بیرون میومد و In recent years, we've started to globalize, and we've seen great benefits from that in many parts of the organization. ما در سال گذشته شروع کردیم به گلوبالایز شدن، یعنی جهانی شدن، اینکه یک پارچه شدن. And so another part of this was the marketing piece. And really, if you look at great brands around the world, they all feel similar, or at least to great degree similar.
و یکی از بخش‌های این تغییرات ما همین شعارمون بود و میگه اگر مثلا به برندهای بزرگ دنیا نگاه کنید یه شباهتایی دارن توی مسائل توی بزرگ، یعنی توی این که یعنی برندهای خوب همشون یه شباهتایی با هم دارن. And a part of that is the global brand line. And these lines, if they're good, they stand the test of time and they stick with the brand for. منظورش این بود که بیشتر یعنی این که کمپانی‌های بزرگ یه برند دارن و اون برند که مثلا این پلی هاز نو لیمیتس، چه میدونم مال کوکاکولا یه چیز دیگه است و هر چیزی، میگه شعاراشون یکیه. یعنی چه میدونم پپسی کولای خاورمیانه یه چیز نمیگه، پپسی کولای آمریکا یه چیز دیگه بگه، تقریبا شبیه همه. A long time. So this was a hard job for the team. You know, we went back and we looked at this and we thought, what type of line would really satisfy the world and at the same time live up to our ambition as a company, as a brand, and that was play has no limits. You know, that's what we believe. و خب ما اومدیم با خودمون گفتیم که آقا حالا ما اومدیم همه شعبمون رو کردیم یک پارچه، خب پس بیایم شعارمون هم بکنیم یک پارچه و چی از این بهتر که بازی کردن هیچ محدودیت، هیچ مرزی نداره. And there's many different ways to interpret it, so I'm going to leave it to all the viewers to interpret it the way they like. But, you know, for us, it is really about speaking to innovation and speaking about new experiences that you can have with PlayStation that you never expected. And و خب میتونه برداشت‌های مختلفی از این شعار وجود داشته باشه دیگه. من میسپارمش به خود بیننده هاتون. Really, it's how we push ourselves. You know, we don't constrain ourselves. We want to push the limits of gaming all the time. And و میگه از نظر خودمون بیشتر به معنای اینه که ما همش میخوایم خودمون رو پوش کنیم، ما میخوایم مرزهایی که وجود داره رو در نوردیم، یعنی رد چیم ازشون، مرزهای گرافیکی، مرزهای گیم پلی، مرزهای داستان سرایی. و خب اینو من به شخصه دارم میگم، داریم میبینیم دیگه مرزهای داستان سرایی رو با لاست اف اس ترکوندن، با بازی قبلیشون ترکونده بودن و اینجا دیگه در نهایت با لاست اف اس پوکوندن، اصلا تاریخی در این داستان بازی ویدیو رو ساختن و مرزهای گرافیکی رو هم که مدت هاست ترکوندن و خیلی چیزای دیگه. You know, right up to the end of everything we do, we're constantly pushing to deliver something new, something best in class. And ما مدام داریم سعی میکنیم که یه چیز جدید و یه چیزی که بهترین توی نوع خودش باشه رو بیاریم. Excited about this because I would say, Jeff, you know, you've been around the industry for a very long time. I would challenge you to name all of the PlayStation taglines this past generation around the world. و خب ما این مشکل رو داشتیم، ما این مشکل رو داشتیم. مثلا تو خیلی وقت توی این صنعتی، به من بگو ببینم چند تا از شعارهای ما رو یادت میاد، شعارهایی که هر شعبه ما یه شعاری برای خودش داشت. You couldn't because there were a ton of them. I know greatness awaits, but beyond that, it's like, yeah. من فقط شعار greatness awaitتون رو یادمه، یعنی بهترین ها اینجاست، در انتظارتون. There were a lot of them, and it, you know, that's why we really wanted to get this together. And of course, the line will be localized. Was it for the players, I think, or something in the UK, maybe? For the players, exactly. Yeah. Was یاره مثلا توی آمریکا greatness awaits بود، مثلا تو اروپا for the players بود شعارمون، یعنی هر جایی برای خودش شعار میداد. ولی الان همه شده یه دونه، همه فوکوس شدن روی یه چیز، بازی کردن مرز نره، همه در یک راستا حرکت میکنن. The line that was used across most parts of Europe, but there were a lot more than that. So we looked at this and we said, no, let's get one line that solidifies the brand. Also, look and feel of the brand is changing slightly. You saw some of that during the event a few weeks ago, and that will also be global. So we'll be a very strong global brand. Well, again, there's a lot of love for PlayStation and what you guys have teased us with PS5 this year. I think it's been such an interesting rollout of, you never know when something's going to pop up on Twitter, or the box art itself was sort of like trending when you put out the Miles box. شما کلا امسال ترکوندین دیگه، میگه همش یه دفعه یه چیزی میذاره، مثلا یه دفعه دستتون رو نمایی میشه، یه دفعه ایونتتون رو نمایی میشه که بخواید ایونت رو این فلان روز بذارین، یه دفعه عکس دستتون میاد، بعد فراش من دربارش صحبت میکنی. چه میدونم اون روز باکس آرت مایلز مورالس اومده بود، شد ترند توی مثلا چیز توییتر و اینجور چیزا. Who knows what's next? I can't. کی میدونه چیز بعدی چیه؟ بعدش دیگه. Everyone online wants to know about, like, are we going to get other colors of controllers or consoles? I imagine for launch it's like میگه خیلی دوست دارم مثلا بدونن اینکه آیا رنگ‌های دیگه‌ای از کنسول برای لانچ هست. Hard enough to get one out, but is that on the roadmap? We'll talk about it at some point. Right okay. Now we you know, it's, as you mentioned, it's a hard enough job to get the, you know, the unit that we've showed out. So yes. But we'll talk about it.
میگه بعداً دربارش صحبت می‌کنیم، ولی فعلا همین آوردن همین دو تا نسخه‌ای که سفیدی که نشون دادیم همین هم خودش سخته دیگه. حالا چه برسه بخوایم رنگ‌های مختلف بزنیم. All right. Well, we know there'll be 2 of them, the all digital one as well, coming out, and we are excited to see what's in store for PlayStation. I'm sure there are more surprises, but yeah, it's an exciting year for the industry that these new consoles are coming out. I never thought there'd be a console launch in the middle of this. With I would never think my first hands-on would be in my own place. یا اصلا امسال کلا سال عجیب غریبیه. میام هیچ فکر نمی‌کنم وسط این چه کرونا یه کنسول لانچ داشته باشی. من اصلا فکر نمی‌کنم تو خونه خودم اولین بار پلی استیشن رو دستم بگیرم. PS5 controller, but I'll take it. And they quickly took it away, so I don't even have it anymore. میگه من تا بهم دادن دسته رو گرفتم واسه بازی کردم، ولی بچه‌م سریع ازم گرفتم بردنش، الان دیگه نیستش اینجا. We'll check it out again. Hopefully this holiday season. Eric Lempel, great to have you with us, and thanks for giving us a little bit of hope and excitement this year about PS5. I think it's all something we need, and we look forward to playing it later this year. مرسی که بهمون یکم امید دادی و حال دادی و به خصوص برای امسال که واقعا راست میگه. من امسال تنها نقطه مثبت زندگی همین گیمینگ بوده، واقعا همش تنها شادیم همین گیمینگ بوده. مرسی که مرسی جف. و دیگه فکر کنم تموم شد. مرسی که تماشا کردین، واقعا عالی بود. اینم از رونمایی عمیق‌تر از دوالسنس می‌خوام دوالسنس 5 دوالسنس دیگه، دوال شاک 4 تموم شد دیگه. حالا از اینجا دوالسنس بعدش فکر کنم میشه دوالسنس 2. در کل خیلی خوب بود. ویژگیاش بازم میگم باید بیاد بگیریم دستمون، چیزای حسی رو نمیشه گفت، ولی خب من وقتی آدمایی که قبول دارم تاییدش میکنم میگن یه چیز دیگه است. وقتی جف کیلی بهم میگن اصلا تمام برام، جف کیلی معتبرترین آدمیه که میتونه تایید کنه یه چیزی رو برای من و میگه یه چیز متفاوته قطعا، ولی خب باید خودمون چیز کنیم که حالش رو ببریم و امیدوارم که وضعیت درست بشه، بتونیم هممون بخریم و لذتشو ببریم. و به نظرم این که من خیلی میبینم تو کامنت ها جو منفی در رابطه با اینکه او نمیتونیم بخریم و اینا. ببینید جو منفی شما هیچ تأثیری توی خریدن اون نداره. بنابراین مثبت باشید، لذت ببرید از حتی دیدن تصویرش. من بهتون قول میدم روزی که پلی‌استیشن 5 اومد قرار نیست من بخرمش، همین الان دارم میگم، برای که مرزا شاید بحث باشه، شاید نیاد، شاید اینقدر گرون باشه که نتونم بخرمش، ولی حداقل مطمئنم روزی که بیاد میام میشنم حتی شده واک ترو یه کسی دیگه رو بشینم نگاه میکنم و تا روزی که بتونم خودم بخرم و روزی که خودم خریدم میشم چیزش میکنم، ازش ویدیو میسازم. میدونید اصلا اینجوری است که بیام اوه چرا من ندارم. این کاره اینجوری پلی استیشن برای شما نمیاره. اینکه مثلا بیا تو کامنت من میگه اوه حالا این دیالوگ خوشه، اصلا این هیچ تأثیری نداره تو اینکه پولش جیب شما پر بشه یا جیب من پر بشه. نه، مهم اینه که امید داشته باشیم تا روزی که بیاد. روزی که اومد مطمئن باشین خیلی اتفاقا میفته. میشینیم آقا ویدیوهای دیجیتال فاندری رو نگاه میکنیم، میشینیم تا روزی که بتونیم بخریم خودمون چیزا رو نگاه میکنیم تا روزی که خودمون بتونیم بخریم دیگه. اصلا شاید هیچ وقت نتونیم بخریم. میدونی بحث اینه که این یه تفریحه. حالا این تفریح رو میتونیم خودمون هم لذتشو ببریم تا روزی که نتونستیم چیزی که بقیه دارن لذت میبرن. من خودم کلی برنامه‌های تحلیلی دارم، هر بازی که بیاد، چه خودم داشته باشم چه نداشته باشمش، بر اساس چیزی که دارم میبینم توی اینترنت قطعاً برنامه‌های ویژه براتون می‌سازم که شما هم حس کنید توی اون سیستمید به هر حال تا روزی که خودتون بخرید. به هر حال این بود از معرفی دوال سنس. میخوام میگم دوال سنس 4 ولی نمیگم. دم همه اونایی که ویدیو رو لایک میزنن گرم، به خصوص بچهای یوتیوب که سر گستاف سوشیما مثلا گل کاشتین، قسمت اول پوکوندین قشنگ، قسمت‌های بعدی رو بهتر کنیم با لایکاتون که قشنگ همه عالم آدم ببینن و امیر گیم شو هرچی انفجاری تر بشه. به حال احتمال اینکه پلی استیشن 5 زودتر وارد امیر گیم شو بشه بیشتر میشه دیگه. این منطقی ترین چیزی که میتونم بهتون بگم. مرسی که اومدین تا قسمت بعدی و یه چیزی از امیر گیم شو. خدافظ.